لا اله الا هو الرحمن الرحیم تحسنت بذی الملک و الملکوت توکلت علی الحی الذی لا یموت و اعتصمت بذی العزت و العظمت و الجبروت و استعنت بذی القدرت و اللاهوت و امتنعت بذی العظمت و الکبریاء و الملکوت من كل ما اخاف و احذر. اللهم صل على محمد و علی و فاطمه و الحسن و الحسین و علی ابن الحسین و محمد ابن علی و جعفر ابن محمد و موسى ابن جعفر و علی ابن موسى و محمد ابن علی و علی ابن محمد و الحسن ابن علی و الحجة القائم المهدی. در دست قدرت او لوح قدر زبون است، با کلک همت او وقعی مده، با کلک همت او وقعی مده قضا را. یا سا بازا که بی وجود
سکون ندارم، هجر تو در تزلزل افکند ما سوارا، یا آقا جان، مولا جان، ای هر دل از تو خرم پشت و پناه عالم، بنگر دو چار صدقم، یک مش بینوارا، یا مولای یا مولا، مولای یا مولای، انت الغنی وانا الفقیر وهل يرحم الفقیر الا الغنی، مولای یا مولای، انت العزیز وانا الذلیل وهل يرحم الذلیل الا العزیز، یا سیدی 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 سیدی، آقا جان، ای رحمت الهی دریاب مفتقر را، شاها به یک نگاهی بنوازی گدارا، یا
قال الله الحكيم في كتابه الكريم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكات فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء كذلك يضرب الله الأمثال للناس. محضر مقدس امام صلواتی تقدیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ترویح روح شهدا علما علامه مجلسی صلوات دوم تقدیم میکنی. اللهم صل على محمد و آل محمد. قادر منان بقیه غیبت امام زمان به حضرت موسی بن جعفر صلوات الله و سلامه علیه ببخشد. صلوات سوم محضر اون نور مقدس تقدیم میکنی. اللهم صل على محمد و آل محمد. در آستانه شهادت جانگداز حضرت موسی بن جعفر صلوات الله و سلامه علیه و وفات حضرت ابو طالب 26 ماه رجب و مهمترین رویداد تاریخی یعنی مبعث خاتم انبیا صلی الله علیه و آله که نقطه عطف تاریخ بشریت بلکه تاریخ هستی است هستیم و ادامه مبحث معرفت به مقام نورانیت حضرت ولی یأس عجل الله تعالی فرجه الشریف در سایه این سه مناسبت مهم امشب هم مورد بحث قرار میگیرد. چند نکته رو به عنوان مقدمه باید بیان کنم. نکته اول حدیثی است از حضرت موسی بن جعفر صلوات الله و سلامه علیه. قال مولانا و سیدنا ابو الحسن موسی بن جعفر صلوات الله و سلامه علیه لو علم الناس ما فی فضل معرفت الله لما مدوا اعینهم الی زهرة هذه الحیاة الدنیا ولتلذذوا بمعرفت الله تلذذ من لم یزل فی روضات الجنات مع اولیاء الله الصالحین إن معرفة الله نور في كل ظلمة
و شفاء فی کل داء. و علم فی کل جهل. و انس فی کل وحشه. اگر مردم بدانند در معرفت پروردگار و در انس با خدا چه لذتی هست، دیگه اصلا میل به این لذات عالم دنیا و لذتهایی که مردم دنیا دنبال آنن پیدا نخواهد کرد و لذتی از معرفت خدا و انس با خدا خواهد برد مثل لذتی که اهل بهشت در انس با اولیاء خدا میبرن. اهل بهشت باغ دارن، درخت دارن، گل دارن، منظره دارن، گیاه دارن، بالاتر از این همه نوع شهوات دارن. فیها ما تشتهیه الانفس، هرچه نفس اماره شون هوس کنه راحت دارن. بالاتر از این لذات، لذت نفوذ اراده دارن. این حس ریاست طلبی که دلت میخواد تا دستور دادی انجام بشه، رئیس کل باشی، رئیس بر آسمان و ابر و باد، و ما به ابر و باد فرمان میدهیم، ما به دریا حکم طوفان میدهیم، سوزن ما دوخ هر جا هرچه دوخ، ذاتش ما سوخ هر شمعی که سوخ. لذت فرماندهی مطلق به دریا و صحرا و آسمان و زمین و ابر و باد و آتش، این لذت ها رو دارن. ولی همین لذت های عظیم، این سندس و استبرق و حور و باغ و تخت خواب و کاخ و قصر و طلا و زمرد و همه انواع ما تشتهیه الانفس، لا یسمعون فیها لغوا ولا کذابا. از آیاتی که راجع به بهشت و اوصاف بهشت هست اگر یک مرور یه بار بکنین از شوق جان میدهید. دقت کنید و بهش برسید. همه اینا یه طرف، لذت انس با اولیاء خدا یه طرف، حس کنی امام زمان دوست داره. تو بهشت حس کنی امام حسین خواستنت، میگن دلم تنگ شده میخوام یکم پیشم بشین. این انس، این لذت بالاترین لذات بهشت، بالاتر از این که حضرت زهرا بفرستن دنبالت، که اصلا برای هیچ کسی همچه چیزی ممکن نیست الا خواص خاص. بگن بیبی میخوان تو رو ببینن، باید کار دارن. گفتن بیا خانه منو تو جارو کن امروز، نمیخوام حرول این بکنم. اینو اون لذتی که در معرفت خدا تو همین دنیا نصیبتون می شود، جنسش از جنس لذتی است که در بهش اهل بهش با اولیاء خدا که هم نشینن، با ائمه که مأنوس می شوند، به اون لذت می رسن. ای تو همین دنیا براتون حاصل میشه.
چجوری براتون بگم، حس کنی تمام کاراتو اونا در نظر دارن. اصلا عین یه مادری که مواظب بچهش هست، بچهش داماد شده، عروس شده، ولی هی سر میزنه، هی مواظبت میکنه. مثال میزنم، اگه آب گرم کنه خونه شما خراب شده باشه، تو هم به کسی نگفتی، ببینی یکی رو مأمور رسمی کردن که آقا این آب گرم کن آمده من درست کنم، تو هنوز به هیچ کی نگفتی، حتی به جای زنگ نزدی بیان درستش کنن. یکی پیدا بشه آقا من خواب دیدم منو فرست، مثال میزنم ها، خواب دیدم که منو فرستادن بیام خونه شما، این پکیج شما، این آب گرم کن خونه شما رو من درست کنم، رایگانم درست میکنم. شما چه حسی پیدا میکنی؟ کی به شما گفته؟ من خواب دیدم، حواله شده، من بلند شدم، اونم نه از تو مشهد، از یه شهرستان دور، از اونجا را بیفته پاشه بگه آقا من آمدم یه آب گرم کن شما خرابه. تو از کجا میدونی؟ به من گفتن، در عالم رویا گفتن. شما چه حالی داری؟ چه انسی پیدا میکنی؟ اون لذتی که بعد از این که هیچ کسم خبر نداشته، هیچ کسم نمیدونسته، یا شما بدهکاری، صبح زودی که همون روز بدهی شماست زنگ میزنی مبلغ را آوردن در خونه، آقا من فهمیدم شما از یه جایی بهم در عالم رویا یا بهم گفتن ببر این مبلغ را در خونه فلانی بده. شما چه حالی پیدا میکنی؟ اون انس اگه چلو کباب بهت بدن ای کیف نمی، اگر نمیدونم باغ ببرند، اگه دریا ببرند، اگه اسکی ببرند، اگه انواع بازی های جور و جوری که خلق الله دارن تو عالم ازش لذت میبرند و مسابقه میدن و موج سواری و نمیدونم انواع موتور سواری و هواپیما سواری و کایت سواری و چه میبینی این لذت که یکی از بالا داره اونس با تو میگیره و مأمور میفرسته و زندگی طور داره اداره میکنه. لو علم الناس ما فی فضل معرفت الله، اگر بدانی که مردم بدانن در معرفت خدا و انس با خدا چه لذتیه، اصلا دیگه این لذات دنیا براشون مزه نخواهد داشت. و لذتی از انس با خدا، از معرفت خدا، چون معرفت الله انس میاره، معرفت الله رفاقت با خدا میاره، اعتماد به خدا میاره، معرفت الله محصولش توکل به خداست، معرفت الله شما را مرتبط با خدا میاره. و جنسی که قرآن میگه ها اولائک علیهم صلوات من ربهم و اولائک هم المفلحون الذین اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله و انا الیه راجعون اولائک علیهم صلوات من ربهم و رحمه. شما اگه مادرت اینجور دلسوزی برات بکنه، اگه پدرت اینجور دلسوزی بکنه که تو نگفته بلنشی بیان مأمور بیارن آب گرم کنه خونه شما رو درست کنن، یا مثلا نفت نداری برات نفت بیارن، حالا اگر حضرت رضای کارو برات بکنه، تو چه حالی پیدا می‌کنی؟ اون انسه، اون لذته. از این که برین شاندیز، از این که برین هواپیما سواری، از این کایت سواری، از انواع ورزش های لذیذ دنیا، از انواع شهوات دنیا، لذتی که در انس با امام زمان، در انس با حضرت علی ابن موسر رضا، خصوص اگر انس با حضرت زهرا باشه.
حاصل میشه از همه لذات عالم لذیذتره. دیگه برات هیچ کدوم از این لذات دنیا لذت نی، هر چی بدن دیگه بهت برات مزه نداره. این کلام موسی بن جعفر. لتلذذوا بمعرفت الله تلذذ من لم یزل فی روزات الجنات مع اولیاء الله الصالحین. بعد حضرت فرمود ان معرفت الله نور فی کل ظلم. معرفت خدا نوری است در هر تاریکی. و انس فی کل وحشه، انس است در لحظه هر وحشتی. در هر وحشتی این معرفت خدا به شما حال و انس میده. و شفاء فی کل داء، دواس برای هر دردی، از خوبت میکنه. و نجات است در هر سختی و بلایی و در هر اضطرار و اضطرابی. معرفت خدا علم است در هر جهالتی. و قوت است، و قوتون فی کل ضعف، هر وقت ضعیف میشی این معرفت خدا بهت انرژی میده، نور میده. این نکته اول. نکته دوم، حدیثی است باز از حضرت موسی بن جعفر در جستجوی این مقام. بد را بیفتیم به تنبلی و بیاری و بیکاری و ندانمکاری و توهم و به این که انسان به وظائف اولیه خودش عمل نکنه چیزی برای ما حاصل نمیشه. او حدیث اینه: قال مولانا و سیدنا ابو الحسن موسی بن جعفر، موسی بن جعفر صلوات الله و سلامه علیه، تفقهوا فی دین الله فإن الفقه مفتاح البصيرة و تمام العبادة و سبب إلى المنازل الرفيعة في الدين و الدنيا و فضل الفقيه على العابد كفضل الشمس على النجوم و من لم يتفقه في دين الله لم يرضى الله له عملا. برین در دین خدا فهمیده بشین. تو فیزیک هرچی خوندی خوندی، تو هندسه، تو ریاضی، تو شیمی، تو طب، تو پزشکی هرچی خوندی خوندی، اون علمی که آرام بخشت، دوای همه دردهاست، دین شناسیه. برید در دین خدا فقیه بشید. علم دین، علم دین اولش الهیات، خداشناسی، بعدش مباحث صفات الهی، بعدش مباحث اسماء الله و آثار علمی تکوینی و آثار وضعی هر یک از اسماء الهی. چهارم، مباحث نبوت و شناخت تک تک انبیاء. هر کدوم قوقایی بودن، حالاتی داشتن، تو احوال از آدم تا خاتم، همینایی که برای ما گفتن. نمیخوایم از خودمون چیز در بیاریم.
دونه دونه روایاتی که در احوال انبیاس، این کتاب حیات القلوب علامه مجلسی جلد اولش دوای اولیه ای کار، ای کسی میخواد وارد این مبحث بشه حیات القلوب، اگه واقعا گفته دلها رو زنده میکنه همین. انبیا رو دونه دونه قصه هاشون، حالاتشون، صفاتشون، آیات مربوط به این انبیا دونه دونه، هر کدوم چه خصوصیاتی، اصلا یه بار قصص انبیا را با روایات واردش بخونین و حیات القلوب از علامه مجلسی شاید ساده ترین کتابی باشه که در این زمینه نوشته شده. و اون هنر سر چشمه که روایت میده دست خودت، خودت با ذهن خودت حلاجی کنی. گاهی علامه مجلسی با یه بیانهای زیبایی هم ذیل الحدیث کمک میکنه برای فهمش، برای تضاد مطالب، برای بعضی روایاتی که یکی عامه، یکی خاصه، یکی مطلقه، یکی مقیده، یکی وارده، یکی مورده، یکی حاکمه، یکی محکومه، اینا رو هم بیان میکنه که کمک بکنه به فهمیدن این روایات. این مقام بحث شناخت انبیا و این که صفات هر کدوم، گاهی هم یه جایش که گیر میکنی کمک بخواهید و در این کمک جلوه هایی خواهد شد، آثاری خواهد. نکته آخر بعثت خاتم انبیاست. عظمت خاتم انبیا را، من 40 سال منبر میرم، 40 سال یه سرم مطالعه میکنم، خیلی هم حدیث حفظم، من اکثر منبرام پر حدیثه، مطالب رو مقدمه مقدمه حدیث میخونم، ولی گاهی یه مطالبی رو تو بعضی از احادیثی که قبلنم مطالعه کردم دیدم، میبینم که انگار گذاشتن تو 40 سالگی به بعد آدم بفهمه. خدا بیامرزه، آقای مولوی استاد ما میفرمود بعضی مطالب رو آدم ها نمیتونن بفهمن الا بعد 40 سالگی. بعد می‌فرمود بعضی از مطالب معارف انبیا و ائمه را من تو 90 سالگی تازه دارم می‌فهمم. ایشون 100 و خورده سال سنش بود که فوت شد. می‌فرمود بعضی از مطالب را نفهمیدم، جوونی نفهمیدم، تیزهوشی نفهمیدم، 30 سالگی نفهمیدم، 40 سال. حالا که 90 ساله شدم می‌فهمم یعنی چی. تو هر بار مطالعه هم یک باب جدیدی باز میشه براتون. این رکن پنجمه، خاتم انبیا را بشناسین. گاهی لذت میبرین از انس تفهیمی. انس تفهیمی یعنی یه مطالبی رو تو تفکراتت، تو تعقلت بر اساس مجموعه روایات برداشت ذهنی میکنی ولی روایت وارد رو ندیدی. مثلا من مدتی بود میگفتم پیغمبر شرح دعای سحره، پیغمبر عقل کله، علم کله، نفس کله، روح کله، پیغمبر بهاء کله، جمال کل، اینا رو میگفتم. گاهی هم رو منبر میگفتم مردم اگه فکر کنین این عالم اجزایی داره، کوه و دشت و صحرا و دریا و خورشید و ماه و ستارگان موجودات هر کدوم جزئی از این عالمن و خاتم انبیا هم جزئی از این عالمه، این غلطه. غلط خاتم انبیا را جزئی از این عالم بدانید. پیغمبر کل عالم، این عوالم جزئی از اویند.
پیغمبر همه است، همه هستی پرتوی از نور پیغمبره، عالم جزئی از محمد است، نه محمد جزئی از عالم. یه خودم تو فکر خودم بهش رسیده بودم و همیشه میگفتم شرح دعا سحره، اللهم انی اسألک من بهائک بأبها و کل بهائک بهی، اللهم انی اسألک من بهائک کله. خدا که بها نیست، خدا خالق ارزش هاست، خدا قیمت نیست، خدا خالق قیمت هاست. اون ارزش کل محمد ابن عبدالله بهاء کل. اللهم اني اسالك من نورك بانوره و کل نورك نیر، اللهم اني اسالك من نورك كله. خدا خالق نوره، ولی نور مراتب داره. انور و نور رو ما میخوایم. خدایا قسمت میدهیم به نورانی ترین نورت. نه خدا قسمت میدهیم به نور کلت. پیغمبر نور کله، اول ما خلق الله نوری، عالم جزئی از این نورن، ملائکه یک جزئشن، انبیا یک جزئشن، کرات، خورشیدها، ماها، سیارات، کهکشانها، هر کدوم جزء ریزی از نور پیغمبرن. او همه است، کل الکل، عالم جزئی از او. خب این تو ذهنم بود، رو منبرم میگفتیم، گستاخی میکردیم، میگفتیم، سندی براش ندیده بودیم. یک بار پدرم صدام زدن، گفتم بیا این کتاب بگیر. یک کتاب از مرحوم بحرانی بهم دادن، علامه بحرانی از محدثین طراز اول شیعه است. گفتن این کتاب بابا بخون، خوب کتاب. من باز کردم، یه حدیث آمد، 25 صفحه بود یه حدیث، نه یه صفحه، نه دو خط، 25 صفحه یک حدیث. همونجا نشستم یه حدیث رو خوندم، دیدم تمام حرفایی که من در طول مدت از جوانی تا حالا بهش تو ذهن خودم رسیده توی حدیث بیان شده. یک جزء او حدیث ای بود، پیغمبر در دوران طفولیتش وقتی پیش حلیمه سعدیه بودن، یه روز فرمود منم دلم میخواد مثل داداشای رضاییم برم بیرون گردش کنم تو صحرا، چرا همش منو تو خونه نگه میداری؟ اصرار کرد پیغمبر در حالی که 5 سالش. حلیمه سعدیه برای حفاظت از این نور مقدس تمام مردان قبیلش بسیج کرد، گفت همه شمشیر به دست، تمام صحرا و کوه را قرق کنید که محمد میخواد آزادانه بگرده تو کوه و دشت و صحرا، مواظبش باشین دشمنی به این حمله نکنه، این رو کسی ندزده. این نوه رئیس بنی هاشم حضرت عبدالمطلب پدر منو در میارن. تمام مردان قبیله حلیمه سعدیه مسلح تمام دشت را فرا گرفتن، تقسیم کردن مناطق رو به هم دیگه، منطقه به منطقه محافظ گذاشتن. پیغمبرم برای خودش از کوه بالا رفت، یک دفعه پیغمبر گم شد، هر چی میگردن دیگه پیداش نمیکنن، تا شب گشتن پیدا نشد، شب تا صبح تو بیابون گشتن پیدا نشد. فردا تمام این قبیله حلیمه سعدی گریه میکرد، میگفت عزیز من، محبوب منو چه کردین، چرا مواظب نبودین؟ پیغمبر از کوه رفته بود بالا، دیگه هم کس پیداش نکرد، 3 روز غایب بود، کسی پیداش نمیکرد. خبر به حضرت عبدالمطلب دادن، با بنی هاشم مردان از مکه حرکت کرد، آمد تو اون بیابان، گفت والله اگر یک مو از سر محمدم کم بشه، یک نفر از قبیله شما رو زنده نخواهم گذاشت. اونا هم شروع کردن گشتن.
بعد از 3 روز دیدن پیغمبر خودش از کوه آمد پایین. کجا بودی؟ قصه ای رو بیان میکنه که ملائک آمدن منو بردن. وقت میگه یک قسمت حدیث اینه، جبرئیل ترازوی آورد که همه جهان توی ترازو جا میشد، تمام کهکشان ها را توی پله ترازو گذاشت، من تنها را گذاشت توی پله ترازو، من از همه سنگین تر بودم. تمام خورشیدها، ماها، ستاره ها را گذاشت توی پله ترازو، منو توی پله، من از همه سنگین تر بودم. شروعش از اینجاست. 1000 نفر از امت منو گذاشت توی پله، من تنها توی پله، من از 1000 نفر سنگین. 10,000 تا 100,000 تا 100 میلیون 100 میلیارد رو گذاشت توی پله ترازو، منو تنها گذاشت، من از همه سنگین تر بودم. کره زمین رو با همه موجوداتش گذاشت توی پله ترازو، من توی پله ترازو، من سنگین تر بودم. منظومه شمسی رو گذاشت توی پله ترازو، منو تنها گذاشت، من سنگین تر. هر چه وزن منو خواست بیاره پایین، هر چه به این پله اضافه کرد، من از همه سنگین تر بودم. و حدیث 25 صفحه معارف سنگین اینجوری بیان میکنه. اینا اگه میخوایم به معدن این احادیث، کتاب صحیفة الابرار نیر تبریزی رو نگاه کنین، 1000 تا حدیث مثلی اونجا موجود. 2 تا کتاب مخ میخواد در این که ما بعضی از معارف را یه ذره بفهمیم. یکی مصابیح الانوار فی حل مشکلات الاخبار، قوغای. من 2 جلد از این کتاب داشتم، یک وقت یه جلدش دستم بود رو منبر ازش میخوندم، بعد رفتم حرم، تو حرم کتاب جا گذاشتم، دیگه برگشتم هرچی هم گشتم پیدا نکرد، یک جلدش گم شد. به امام رضا گفتم آقا کتابم بده، تو خونه شما گم شده، صاحب خونه شما این کتاب منو بده. فرداش دم مدرسه آیت الله خویی دیدم یک بساط کتاب فروش، بساطی نشسته کنار مدرسه، بساط کرده کتابا رو، نگاه کردم دیدم کتاب من اونجاست، همون مصابیح الانوار جلد دوم، پشتشم این مهر محمد حسن یوسفی خورده. گفتم آقا این کتاب چند میدی؟ مبلغی رو گفتم کتاب مال منه، یا مهرش از کجا این رو برداشتی؟ گفت چی کار داری؟ گفتم بده کتاب ما و الا فریاد میزه. یه مبلغی هم بهش دادم، گفتم هم زحمتی که کتاب من پیدا کردی ممنونه، ایرم بی. حضرت رضا روز بعد کتاب ما رو ما دم مدرسه‌مون بهمون تحویل دادن. به همین راحتی. شما میدونین تو حرم یه کتابی رو گم کنی بعد بخوای پیداش کنی از محالات، میره لای کتابا و مفاتیح و کی وردار و کجا ببرو، دمه در مدرسه جلو کنار کوچه کنار در مدرسه آیت الله العظما خویی اونجا پیداش کرد. اون کتاب قلقله ای از احادیث. یادم یک بار چند تا حدیثشو خوندم تو یک جلسه ای، پیر مردای 90 سال پا منبرا بزرگ شده زیفنون که مرد فهم این مطالب بودن، اصلا خودش میزد پرواز کرده بود، را میرفت دور مجلس آرام و قرار نداشت. بعدش به من گفت اون شب تا صبح نمیتونستم بخوابم، فقط دور حیات قدم میزدم از بس شار شده بود. من یقین کردم اگه معرفت امام زمان به مقام نورانیت یه ذرش حتی تو دل کسی باشه، همین سرش بذاره دیگه اصلا غمی در عالم نخواهد داشت، غمی نخواهد. گفتم مطلب بالاتره، من معتقدم اگر کسی در تمام طول عمرش فقط یک بار از رو اعتقاد یا صاحب از زمان گفته باشه دیگه غمی نخواهد. شما نمیدونین استغاثه به امام زمان یعنی
فقط یک کلمش رو میگم. شما تو این نماز استغاثه به امام زمان در مسجد جمکران، در نماز استغاثه به امام زمان در نیمه شب جمعه، همه اینا تو مفاتیح موجود. در نماز استغاثه به صاحب الزمان یک کلمه شما اونجا یا صاحب الزمان نمیگی، فقط با خدا حرف میزنی. تو هر رکعت صد بار میگین ایاک نعبد و ایاک نستعین، ذکر رکوع سجودم هفت بار میگی، بعد سلام نمازم سر به سجده میذاری صد بار صلوات میفرستی، دیگه بیش از این که نیست که. شما یک بارم امام زمان رو صدا نمیذارین، المستغاثه بگه یا صاحب الزمانم نمیگی. چه سریه که آدم وقتی 200 مرتبه بگه ایاک نعبد و ایاک نستعین، امام زمان جلوش ظاهر میشه کمکش میکنه. وهابیا بفهمن استغاثه به امام زمان ما چه جورکیه. بدبختا ما 200 بار که بگیم ایاک نعبد و ایاک نستعین، ذکر رکوع سجودم 7 بار بگیم سبحان ربی الاعلا و بحمده، خدا میخواد جواب ما رو بده دیگه. چرا اسم این نماز ما ها گذاشتیم استغاثه به صاحب الزمان؟ چون وقتی خدا رو صدا میزنیم امام زمان میاد به دیدار ما، به کمک ما، به فریاد رسی ما. از این جهت این نماز 200 بار ایاک نعبد و ایاک نستعین را استغاثه به صاحب الزمان گفتن. این چه قصه ای؟ و یه بفهمین در همه امن یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء ها قصه همیه. هر وقت به اضطرار رسیدید، هر وقت به اونجایی رسیدید که دیگه دست از همه شستید و الله الله گفتید، امن یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء گفت و به این حد رسیدید، امام زمان ظاهر میشه. ید الله، وجه الله، نور الله، هیکل الله، هیاکل توحید. هفته های گذشته در هیاکل نور یه حرفایی گفتم. هیکل نور چیه؟ شطوری از جنس نور که حضرت زهرا روز قیامت برش سواره، یعنی چی؟ منبری از نور که انبیا برش نشستن، منبر نور یعنی چی؟ منبر چوبی نیست تو قیامت که، منبری از نور. حضرت زهرا سوار بر شطوری از نور. وقت میدونی شطور نوری سرعتش چقدره؟ از قصه معراج پیغمبر از براق و رفرف رو که آوردن، اونم یه اسب نوری بود، پیغمبر سوار کردن، جنسش از برق بود، براق، اسبی بود. حتی پیغمبر توصیف یال و کوپال نوری او رو کرده. بعد تازه با او تا آسمان چهارم میرن، آسمان چهارم رفرف براش میاره. او دیگه یک مرکب نوریه دیگه. اونا یعنی چی؟ شمشیری از نور یعنی چی؟ تازه اینا اسباب و لوازم نوری این خانواده است. این آقای عالم صاحب الزمان، اسبش نوریه، شطرش نوریه، منبرش نوریه، خودش چیه؟ خودش کیه؟ انس با او، انس با خود خداست، لذتی حاصل میشه. و ما باید راه بیفتیم. تفقهو فی دین، اگه دین رو نفهمین هیچی نمیفهمین. فرمود معرفت دین، تفقه دین، نور است در هر ظلمتی، شفا است در هر دردی. این همو عبارات حدیث قبلی موسی بن جعفر. اینجا میگه تفقهو فی دین الله فان الفقه مفتاح البصیره، کلید فهمه. ایه ای بصیرت، افلا تعقلون، افلا تعقلون، افلا تشعرون، ای بفهمین، چرا صمون بکمون عمیون فهم لا یعقلونین،
چرا چشتون رو وا نمی کنین؟ لهم قلوب لا یفقهون بها، لهم اعین لا یبصرون بها، و لهم آذان لا یسمعون بها، اولئک کالانعام بل هم اضل. خب بصیرت میگه بریم پیدا کنین. فرمود ان الفقه مفتاح البصیر. اونم چه فقهی؟ یک فقه اصغر، همی که طلبه ها تو حوزه میخونه. یک فقه اکبره. فقه اکبریه که بفهمی حقیقت نماز صبح چیه، حقیقت حمد چیه، حقیقت سوره توحید چیه. هر وقت بفهمی تفقه در اینا، حقیقت رکوع چیه، حقیقت سجود چیه. خیلی آمدن کتاب اسرار الصلات از علماء مختلف در اسرار نماز کتب مختلفه هست، ولی برید از حضرت رضا بپرسید آقا حقیقت نماز چیه. بعد چرا ما نمیفهمیم؟ حضرت آقای مولوی به من میفرمود، جوانی اصرار میکرد به حضرت رضا من میخوام حقیقت نماز رو بفهمم. شبی بهش فرمود باید حتی سهوًا نامحرم رو نبینی. مانع رسیدن به این اسرار میل به این زمینه است، میل به این عالمه. آقا حضرت مریم شبی که عیسی را به دنیا آورد، قرآن دیگه، بهش گفتن مریم برو زیر این درخت خرما یه لگد بزن، به این درخت خرما مش بزن، بتکونی درخت خرما تا خرما برات بریزه، گشنگی و ضعف بعد از زایمان جبران بشه. میبینید که زاو بعد از زایمانش به شدت ضعف پیدا میکنه، خونریزی و چه باعث ضعفش میشه. این باید مواد قندی بخوره، خرما خیلی چیز خوبیه. گفتن مش بزن به این درخت، متن قرآنتونه، خرما برات بریزه. مریم گفت خدایا من دختر خونه بودم، تو مسجد بودم، هر روز صبح زور شب تو محرابم قضا از بهش برام میفرستدی، حالا باید من خودم درخت بتکنم خرما بهم بدی؟ تنزل کردم من، چون عیسی را به دنیا آوردم قبول کردم این تهمت بزرگ را به جانم که بدون شوهر بچه دار بشم، تنزل کردم با خودم را بیافتم درخت بتکنم. تا قبل که دختر خونه بودم هر وقت زکریا برام غذا می آورد میگید غذای من تو محراب آماده است. خطاب رسید اونجا که دختر خانه بودی